سالانه بیش از 2 میلیون نفر در جهان با قایق‌های کلاس فرابر جابجا می‌شوند، به علاوه 250 میلیون ماشین. سیستم فرابری جهانی خطر رقابت بزرگی را برای صنعت هواپیمایی ایجاد کرده. با اینکه فرابرها جزء شلوغ‌ترین وسایل نقلیه دریایی هستند، همیشه امنیت بالایی ندارند و برای ساختن فرابرهای بهتر و ایمن‌تر فشار زیادی به سازندگان و مهندسین وسایل نقلیه دریایی وارد می‌کنند. مهمترین فرابر مسافری جدیدی است که در یکی از شلوغ‌ترین رودخانه‌های دنیا کار می‌کند. فرانسیسکو پرسرعت‌ترین فرابر دنیاست که بین دو بندر خاص رفت و آمد می‌کند. The ship has reached 58.6 knots during the sea trials. His speed is not obvious until you go outside and then you get blown over. فرانسیسکو همچنین رکوردهای ایمنی را می‌شکند. We have to make sure that we can evacuate the ship in quick time. این کار به ایجاد یک استاندارد جدید سازگار با محیط زیست کمک می‌کند. با 2 موتور جت که مصرف سوختشان LNG است. So we have a very strong income coming from tourism. So it's very important to protect that environment. اما گول نخورید. حتی فرانسیسکو هم به کمک ماورالطبیعی نیاز دارد، چون در یکی از شلوغ‌ترین راه‌های آبی همراه با تعداد زیادی کشتی دیگر کار می‌کند و خطر همیشگی آب و هوای نامساعد. So traveling in the Francisco is a hell of an experience. برای داشتن پرسرعت‌ترین سفر فرابری در جهان، به ما در این مگا ماشین دریایی قدرتمند و شیک ملحق شوید. بوئنوس آیرس در آرژانتین پر جنب و جوش‌ترین شهر آمریکای جنوبی با بیش از 3 میلیون نفر جمعیت، یک پایتخت چند ملیتی که پر از طرفداران فوتبال و بازدید کننده از سرتاسر دنیاست. حمل و نقل در اینجا یکی از مهمترین اولویت هاست و خیابان‌های اینجا به صورت شبکه‌ای طراحی شده‌اند. So they feel like Buenos Aires is their little Manhattan. اما این سیستم شبکه بندی تقریباً 5 برابر منهتن است. کلان شهر پرشتاب بوئنوس آیرس بندر اصلی ابرفرابر فرانسیسکوست. این قایق با سرعت یک ماشین در بزرگ راه حرکت می‌کند. فرانسیسکو طول یک زمین فوتبال را دارد و نهایت سرعت آن به 100 کیلومتر بر ساعت می‌رسد. فرانسیسکو 2 بار در روز در پهن‌ترین رودخانه جهان یعنی ریو دلا پلاتا رفت آمد می‌کند. این راه شلوغ‌ترین بزرگراه دریایی است که پایتخت آرژانتین بوئنوس آیرس را به پایتخت اوروگوئه یعنی مونته‌ویدئو وصل می‌کند. این کشتی اسمش را از اسم پاپ آرژانتینی به اسم فرانسیس گرفته و 3 برابر سریعتر از فرابرهای معمولی حرکت می‌کند. این سرعت را مدیون طراحی هواپویایی دقیق و 2 موتور جت توربینی بوئینگ 747 است. This is an LM2500 GE turbine. So this turbine is exactly the same one. This section is exactly the same as you see on aircrafts. سیستم ردیابی و بدنه دوقلوی فرانسیسکو که موجها را می‌شکافد، این فرابر را تبدیل به یک وسیله نقلیه پیشرو می‌کند که توانایی جابجا کردن 1000 نفر سرنشین و 150 ماشین را در یک سفر دارد. تنها 2 ساعت طول می‌کشد که از بندر اول به بندر دوم برسد. فرانسیسکو پرسرعت‌ترین فرابر موجود است. 8 فرابر دیگر هم روزانه همین مسیر را در ریو دلا پلاتا طی می‌کنند. همه آنها تحت نظر یک شرکت حمل و نقل آرژانتینی هستند به نام بوکه‌باس. در دنیای پر از بلاهای فرابرها، بوکه‌باس از قوانین سخت ایمنی پیروی می‌کند. Here we have a very important control from both authorities, Argentinian and Uruguayan, and obviously we comply with all the regulations. فرانسیسکو روزانه در یک راه آبی رفت و آمد می‌کند که به نظر امن است، اما می‌تواند به شدت خطرناک باشد. It's a very intense system in terms of navigation, in terms of sailing, in terms of weather. پهنای ریو دلا پلاتا 225 کیلومتر و طول آن 322 کیلومتر است و به آب‌های آزاد اقیانوس اطلس می‌پیوندد. آب‌های چندین رودخانه کوچک در آمریکای جنوبی داخل این رودخانه می‌ریزد، ولی یک آبراه بی‌حفاظ و مملو از خیزاب‌های ویران کننده است که ناخدای فرانسیسکو از این موضوع اطلاع دارد. The Rio de la Plata has some characteristics that make it unpredictable. In a matter of minutes, the wind and storm conditions can vary.
با وجود تعداد زیادی کشتی کاری و کاروانهای بزرگ ماهیگیری، این راه میتواند به سرعت خطرناک شود. Hoy en día tenemos ayudas a la navegación que son. We must pay attention to smaller vessels like boats or speedboats doing artisan or sports fishing activities. Uno ve dónde está otro barco. چرا باید این دو شهر آمریکای جنوبی از طریق آب به هم متصل شوند؟ چون ریو دلا پلاتا از کنار 60 شهر مهم عبور می کند که مجموعاً 150 میلیون نفر جمعیت دارد که باید جابجا شود. There is a huge Uruguayan colony in Buenos Aires, okay? 120,000 or even a little bit more, okay? If you count second generations, okay? So there's a lot of exchange between Buenos Aires and Montevideo. There is a lot of of trade between Argentina and Uruguay. They use basically both ports. So the connection it's very tight. Argentinians love to go to Uruguay looking for the wild, the nature. If you take a look at what happens the other way around with Uruguayans, they come to Buenos Aires. They are coming to the big city. They enjoy coming to, the big theaters, fine dining, and great things to do. 3 میلیون آرژانتینی سالیانه از اروگوئه بازدید می‌کنند. اروگوئه یکی از غنی‌ترین کشورهای آمریکای جنوبی است که درگیر ناآرامی‌های سیاسی شده. There are a lot of crises here in South America, and sometimes they have family here, they go there. راندن از بوینس آیرس تا مونته‌ویدئو ممکن است تا 7 ساعت طول بکشد. It's a hassle maybe compared to using the ferry, okay? Because you have to go 6 hours to get the first bridge probably, and then 4 hours to, drive down to Montevideo. سفر با فرانسیسکو کمی بیش از 2 ساعت طول می‌کشد و حتی از پرواز هم سریع‌تر است. That was the original idea from the owner, always trying to compete with the airplanes and take part of that market. You can take a car, you can put it on the ferry, you can get off at the other end, and you can be home or you can be at a business trip in about the same time it would take you to catch a plane. برای حفظ رکورد امنیت فرانسیسکو خدمه کشتی همیشه گوش به زنگند. Fire alert, abandon, crash. So we are preparing the trip at all times. سالیانه بیش از 1000 نفر در تصادفات فرابر کشته می شوند. صدها نفر در ریو دلا پلاتا جان خود را از دست دادند. اگر یکی از سیستم‌های فرانسیسکو وسط راه از کار بیفتد، یک راه فرار وجود دارد. We have to make sure that if necessary, we can evacuate the ship in quick time. Now, the rules require us to evacuate the ship in an hour, now, which is quite generous, really. We can actually do that in about 15-16 minutes. فرانسیسکو یکی از ایمن‌ترین، سبکترین و کارآمدترین سیستم‌های تخلیه دریایی را دارد که به LSA نامیده می‌شود. این سیستم توانایی بیرون راندن 100 سرنشین را در کمتر از 4 دقیقه دارد. سرنشینان توسط یک سرسره بزرگ داخل قایق‌های نجات بادی بزرگ راهی می‌شوند. Each slide is rolled up in a capsule on the side of the vessel behind a watertight door, and we do the tests here. In the event of an evacuation, the door falls off, the slide rolls out, and it's fully expanded in a couple of minutes. 9 قایق نجات وجود دارد که هر کدام می‌تواند بیش از 100 سرنشین را داخل خود جای دهد. سازمان بین المللی دریانوردی یا IMO بر عملکرد و تجهیزات فرانسیسکو نظارت می‌کند. We have 4 MES system, the marine evacuation slides, and from these 4 points, all the passengers can be evacuated in less than 15 minutes from the ship. It's never happened. It probably never will with any sort of luck, but it's something we have to consider. فرانسیسکو همچنین تجهیزات پشتیبانی دارد تا قطعی احتمالی برق را جبران کند. One of the safety features of our vessels is even if we lose all power, and I'm talking electrical power, that alternating current power, AC power that supplies, the refrigerators, the lights, our vessels can travel home on the DC power and the control systems for the machinery. اکنون که سیستم‌های ایمنی و برق پشتیبان مهیاست، این می‌تواند فرانسیسکو را برای انجام کاری که برایش طراحی شده، یعنی رفت و آمد سریع در پهن‌ترین رودخانه جهان آماده کند.
اما قبل از اینکه به سرعت 100 کیلومتر بر ساعت برسد باید با خطرناکترین مرحله سفر روبرو شود. این مرحله قبل از راه افتادن فرانسیسکو از بندر اتفاق می‌افتد. برای این مگا ماشین دریایی پرسرعت سوختگیری می‌تواند یک پروسه استرس‌زا باشد. بوئنوس آیرس پایتخت آرژانتین پرسرعت‌ترین فرابر دنیا آماده ی حرکت در پهن‌ترین رودخانه دنیاست تا به مونته‌ویدئو در اوروگوئه برسد. اما قبل از سوار شدن سرنشینان سوختگیری باید انجام شود. چه چیزی قابلیت راه انداختن این موتورها را دارد تا 1000 سرنشین و 150 ماشین را 2 بار در روز در دو طرف پهن‌ترین رودخانه دنیا جابجا کند؟ گاز طبیعی مایع یا LNG. فرانسیسکو اولین فرابر پرسرعت دنیاست که از LNG به عنوان سوخت اصلی استفاده کرده و از سوخت دیزل دریایی به عنوان پشتیبان و برای روشن کردن موتورهای توربین استفاده می‌کند. Francisco has two LM2500 GE turbines that can burn diesel fuel or gas fuel. This ship is green. After we leave port, we turn the engines to gas mode. And the emissions of the gas are very much lower than the ones from diesel fuel. LNG یک مایع بیرنگ و بیبوست که از هوا سنگین‌تر بوده و 30% نشتی کمتری از باقی سوخت‌ها دارد. استفاده از LNG بخشی از یک سیستم جدید وسایل نقلیه سازگار با محیط زیست بوده و شامل یک دسته اتوبوس برقی است که توسط شرکت کنترل کننده فرانسیسکو تولید شده‌اند. هدف حفظ آب‌هایی است که مردم را به این مناطق می‌کشاند. We have a very strong income coming from tourism, and tourism related to beaches, to the sea, to Rio de la Plata, to the Atlantic Ocean. So it's very important to protect that environment. چون LNG نقطه اشتعال پایینی دارد، مرحله سوختگیری می‌تواند مرگبار باشد. اگر نزدیک به منبع اشتعال نشتی پیدا کند، ممکن است آتش گرفته یا انفجار صورت بگیرد. ماشین‌های آتش نشانی در بندرها برای هر اتفاقی آماده باش هستند. هیچ کارخانه LNG در آرژانتین برای تامین سوخت فرانسیسکو وجود ندارد. بنابراین بوک باز سوخت خودش را می‌سازد. We are ferry operators, but because we couldn't get on the market the LNG, we have to produce it. And that's why it's unique. برای تولید LNG باید دمای گاز طبیعی را تا منفی 160 درجه سانتیگراد پایین آورد تا به مایع تبدیل شود. وقتی گاز به حالت جامد درآمد، حجمش 600% کمتر شده و راحت‌تر جابجا می‌شود. We take the gas from the pipeline, we reduce the pressure from 60 bar to 15 bars, and that gas goes into the faction unit, and through different compression and expansion of the gas, we start to reduce the temperature until we can have the liquid. حتی اگر کمی از LNG در این دمای بسیار پایین با پوست برخورد داشته باشد، ممکن است سرمازدگی یا جراحات پوستی شدید ایجاد کند. So it's very, very cold, and it burns your skin if you touch it. شلنگ‌ها، دریچه‌ها و تانکرها به قدری منجمدند که تکنیسیان‌ها باید دستکش مناسب داشته باشند. آنها نیازمند دستکش‌هایی هستند که برای تحمل سرمایه شدید طراحی شدند. این پایگاه تمام روز در حال کار است تا نیاز فرانسیسکو را تأمین کند و تانکرهای کامیون‌ها را یک بار در میانه روز و یک بار در نیمه شب پر کند. The fuel consumption of the boat is just a little bit less than the production here. So we are always trying to keep some remaining LNG here. But we produce here around 65 tons, and the vessel consumes 60 tons daily. Right now, we are in the control room. From here, we control all the units, the liquefaction units. We also control the temperatures, pressures in all the system. And from here, we manage the loading of the trucks. اگر در کارخانه مشکلی پیش آید، تمام این کارها می توانند با فشار دادن یک دکمه متوقف شوند. If you push the button, we stop the plant completely because any leakage of gas, you cannot smell it, and it's very important to have a detector. And if any detector sound, we push the button and we stop completely the energy on the plant.
بعد از آنکه کامیون‌های LNG بارگیری شدند، 90 دقیقه تا بندر رانندگی می‌کنند تا پروسه سخت و دقیق سوختگیری قایق شروع شود. Bunkering is the operation of loading LNG on board the ship. We can load a total of 15,000 kilograms per bunkering operation, and this is monitored permanently by the engineers on each station. سوختگیری فرانسیسکو پروسه‌ای خطرناک است. آنها نمی‌توانند فقط به نام پدر مقدس متکی باشند تا کار به درستی انجام شود. این پروسه به کمک تمام افراد داخل قایق و داخل بندر انجام می‌شود. They keep contact with the shore crew, with the truck drivers, the chief of the bunkering process from the shore side, and they are in permanent contact by radio. So if there is any problem, they can stop quickly. خدمه مثل عقاب مراقبند. این مدل نظارت و کنترل زمان سوختگیری دیزل لازم نیست. Normal diesel bunkering is not monitored so closely, but with LNG we try to be a little bit cautious. در بخش فرماندهی و کنترل سوختگیری، فشار تانکر، محل نگهداری و خط لوله کنترل می شود. In case there is a problem and any valve closes, you will have a build-up of pressure and that could result in leaks. So he sort of monitors it to be able to identify any problem. Even if there is automatic stops and automatic processes, we prefer the engineer to be present all the time. با اینکه قایق هنوز در بندر است، ولی خدمه هوشیاریشان را حفظ کردند، چرا که ریو دلا پلاتا این اطراف به چیزی شهرت دارد. It has a very treacherous weather pattern. It could be very treacherous. Changes in the weather could be sudden, okay? In terms of winds, in terms of fog. توده های مه از اوایل پاییز تا اوایل بهار میتواند به شدت سنگین بوده و ردیابی را بسیار سخت کند. In terms of our navigation system, it's a very respected and very well known and quite feared as well. بزرگترین فاجعه ریو دلا پلاتا در 11 ماه می سال 1972 اتفاق افتاد. یک قایق باری و مسافربری انگلیسی به نام رویستون گرانچ از بوینس آیرس به سمت لندن حرکت کرد و بخش بار آن مملو از کره و گوشت گوساله بود. On the dawn of May 11th, 1972, it was a major disaster that happened here in the Rio de la Plata. Around 5 in the morning, the Royston Grange, it was a British cargo ship sailing from Buenos Aires to London in a very foggy night. It collided against the TNG. It was a tanker carrying oil, fuel, into Buenos Aires. TNG بلافاصله آتش گرفت و 8 نفر از خدمه‌اش در یک سری انفجار جان باختند. اما وضعیت در قایق رویستون گرانچ بدتر هم بود. به علت آتش گرفتن کره‌های بخش باری، 74 نفر از سرنشینانی که خواب بودند جانشان را از دست دادند. جان مور تاریخ شناس هنگام جمع کردن لاشه قایق‌ها در آنجا حضور داشت. I have the memory from the morning of that day. We saw the smoke on the horizon, okay? And I was taken to the port with my father one day to see the wreckage, the hull, the burned hull of the Royston Grange. It was towed from the place of the accident to the port of Montevideo, and it was taken to England. تحقیقات مشخص کرد که این تصادف به دلیل هیدرودینامیک اتفاق افتاده است. If you look at any ship, you'll see a wave form along the side of it, and the high part of the wave is a high pressure area, and the low part of the wave is a low pressure area. So if two ships get close together, particularly a large ship and a small ship, and the bow of the smaller ships ends up in the low pressure area, it gets pushed towards the ship. And if the stern is in a high pressure area, it gets pushed away. So it'll tend to turn into the ship, and it may overcome the ability of the rudder to steer away. And that's why ships cross with a fair distance between them. چرا این قایق‌ها با این فاصله کم در پهن‌ترین رودخانه جهان حرکت می‌کردند؟ زیرا این آبراه بسیار کم عمق است. The Rio de la Plata has a very muddy seabed, okay? Which could be a little bit difficult for navigation, especially for big ships that have large keels, okay? So for that you need to sail along what's called the canales, the channels. بعد از فاجعه 1972 کانال‌های ریو دلا پلاتا توسط ماشین‌های خاکبرداری زیر آب پهن‌تر شدند.
some changes were done in terms of, for example, opening up the breadth of the canal, so the distance between ships, passing it, against each other was safer in terms of the distance. ایمن‌تر و سریع‌تر. این سفر 2 ساعته قبلا در 9 ساعت انجام می‌شد. In the past, the travel to Uruguay was done overnight. The ship would leave at 9 o'clock in the evening, and they will be arriving in Montevideo the next morning. So it was not very friendly for people that wanted to go just for a weekend. در مقایسه با فرانسیسکو، باقی فرابرها به نظر ساکن می‌آید. When the ship is accelerating, you feel the speed, and once you get used to travel on board Francisco, every other ship will seem like stopped because you see the water passing by and it's very fast. در حال سوار شدن بر پرسرعت‌ترین فرابر هستیم و سیستم کنترلی تقویت شده‌اش را می‌بینیم که این مگا ماشین دریایی را هدایت می‌کند. پرسرعت ترین فرابر دنیا در بوینس آیرس در آرژانتین آماده است که با نهایت سرعت ریو دلا پلاتا را طی کرده و به مونته‌ویدئو در اوروگوئه برسد. جابجایی 2000 مسافر از این ترمینال در تعطیلات آخر هفته به معنی کار کردن کارکنان مثل یک ماشین روغنکاری شده است. It requires a lot of coordination of people because we transfer 3 million persons every year. مسئولین بار زدن ماشین‌ها مشغول کارند. فرانسیسکو دارای سیستم روروست، یعنی ماشین‌ها می‌توانند به داخل ورود و خروج کنند. Typically what they are ferries that you can roll a vessel or a vehicle onto the aft end of the vessel and out through the bow. Sometimes you turn the cars around inside, but they're essentially being loaded on a ramp from the dock and they're very quick to load. قدمه باید 150 ماشین را داخل یک فرابر که 100 متر طول دارد قرار دهند. این کار تحت نظارت شدید انجام می‌شود. So today we have regulations on ro-ro ferries that monitor the condition of the bow door. They added a second bow door inside so that if the first bow door failed, it could still capture the water. And they now prevent water from getting onto the deck, so they have methods of clearing the water off the deck and then also limiting the area of water on deck that can occur. مسافران بعد از پذیرش از بخش مهاجرت ترمینال عبور می‌کنند. Once you take the tickets, you go to evacuation area. در مرحله بعد بیش از 1000 مسافر سوار بر قایق می‌شوند. اولین مرحله انجام می‌شود. تمام کسانی که سوار بر فرانسیسکو شده اند، از ناخدا و خدمه تا مسافران کلاس اقتصادی، باید پوشش‌های یک بار مصرف بپوشند. نباید هیچ رد پایی از آنها بر روی این فرابر باقی بماند. مسافران کلاس اقتصادی بعد از پوشیدن کفش‌های دریانوردیشان می‌توانند به اتاق‌های VIP بروند. این اتاق‌ها مملو از وسایل پذیرایی، رستوران‌ها، استراحتگاه‌ها و 1000 متر مربع مغازه معاف از مالیات است. It's not normal here to have these things in a ferry. فرانسیسکو هنگام حرکت بزرگراه آبی را به سمت اوروگوئه در پیش می‌گیرد. با اینکه یک سفر دریایی است ولی به شکل عجیبی راحت است. There are no vibrations at all. There is no noise from the engines, so it's very comfortable. فرانسیسکو می‌تواند به حداکثر سرعت 100 کیلومتر بر ساعت برسد. این یعنی تقریباً 10 برابر سریعتر از اولین فرابر بخاری که با سرعت 13 کیلومتر بر ساعت حرکت می‌کرد. فرانسیسکو حتی 5 برابر سریعتر از بعضی قایق‌های امروزه است که در ریو دلا پلاتا حرکت می‌کنند. مثل قایق‌های ماهیگیری که حداکثر سرعتشان 19 کیلومتر بر ساعت است. فرانسیسکو این سرعت بالا را به بدنه‌ای مدیون است که موج‌ها را می‌شکافد و در استرالیا طراحی شده است. Monohulls are good, but the fastest ships we got are from Australia's shipyard. فرانسیسکو در اقیانوس آرام جنوبی و در تاسمانی توسط یک کمپانی استرالیایی ساخته شده است به نام اینکت. اینکت متخصص ساخت قایق‌های 2 بدنه با قابلیت شکافتن موج‌هاست که به سبک بودن، سرعت و راحتی معروفند. Anyone can build a steel ship, but to build a lightweight ship which has equal strength to steel is obviously more difficult, and we've had 30 years of experience doing just that.
جایزه هیلز که ربان آبی اطلس شمالی هم نام دارد، برای سریعترین گذر از اقیانوس اطلس توسط یک کشتی مسافربری در نظر گرفته شده که به 3 قایق ساخت شرکت اینکت تعلق دارد. Yeah, we're well known. We do hold the trophy for the fastest ship across the Atlantic. We've won that 3 times. That in itself gave us the initial publicity to attract the South American customer. He saw that. He wanted the best ship. طراحی فرانسیسکو سالها آزمون و خطا داشت. The shipyard that built this ship had never built a gas-fueled ship before. It took longer than was expected because there were some delays dealing with the new concept and new systems. It took them some more time than was expected. Years prior, there weren't rules even around LNG into passenger ships, let alone into a high-speed craft. So rules had to be kind of rewritten. یکی از بزرگترین چالش‌ها زمان طراحی فرانسیسکو این بود که همه چیز درونش جای بگیرد، مخصوصاً تانکرهای بزرگ LNG. So you've got the large tanks, you've got the turbines inside a large enclosure that our boats typically aren't designed around. So they've got the complexity of getting all that equipment into that space. So once you've got it in there, you've got all the hurdles of attaching everything to it, complicated pipe systems, the exhaust systems. So to get it all fit is a task all in itself. چالشی دیگر برای تیم طراحی سبک نگه داشتن وزن قایق بود. به همین علت اینکت تصمیم به استفاده از آلومینیوم به جای فولاد گرفت. Well, running our conventional design in aluminium ships is a massive reduction on weight over a steel ship, and also running a shallow draft. Weight is always our conscious building development, so we're always trying to reduce weight, cut weight out of the vessel, get it lighter, get it higher out of the water, and you'll always pick up the speed. عامل مهم دیگر در سرعت قایق طراحی بدنه است. فرابرهای مرسوم تا اواسط قرن 20 معمولاً یک بدنه داشتند. همه چیز با معرفی و ساخت فرابرهای پرسرعت که قایق‌های پرسرعت یا HSC نام داشتند تغییر کرد. اکثر HSC ها قایق‌های باله‌داری بودند که در اوایل قرن 19 طراحی شده بودند. باله‌ها در زیر آب مثل بالهای هواپیما عمل می‌کنند و آب را به سمت پایین هل می‌دهند. این فشار یک نیروی رو به بالا ایجاد می‌کند. به علت حرکت رو به پایین آب بدن بالا می‌ماند. The hydrofoil itself lifts the ferry towards the surface of the water. The hydrofoils themselves are like the wings of an airplane. They carry the displacement of the vessel, and that reduced resistance, both wave braking and frictional, results in less power being required for the kind of speeds that you're operating at. A hovercraft also carries the weight of the ferry, but carries it on an air cushion captured underneath the vessel, and that also reduces the wetted surface and carries the displacement of the vessel. در دهه 1990 یک طراحی جدید به بازار آمد. قایق‌های 2 بدنه. قایق‌های 2 بدنه یک موج جدید از کاهش اصطکاک آب را ایجاد کردند. The secret for the fast speed on the shape of the catamarans is the shape of the hull. And the catamarans are designed to lift from the water as long as they get higher speeds. So that reduces the amount of volume of the hull below the water, and that reduces the drag. طراحی 2 بدنه فرانسیسکو بخش مهمی از چیزی است که قایق را در رأس فرابرهای پرسرعت قرار می‌دهد. اما خیلی چیزهای دیگری بوده که این قایق را به پر افتخارترین قایق مسافربری تبدیل کرده است. مثل داشتن یک موتور اصلاح شده جامبو جت برای نیرو دادن به این مگا ماشین دریایی بی همتا. هزاران نفر در فرابر فرانسیسکو از ریو دلا پلاتا عبور می کنند تا به مونته‌ویدئو در اوروگوئه برسند. طراحی سبک و آلومینیومی فرانسیسکو و بدنه 2 قلویی که در استرالیا ساخته شده تنها 2 خصوصیتی هستند که باعث می شوند مردم این قایق را هواپیمای دریایی بنامند. همچنین 2 موتور اصلاح شده بوینگ 747 نیز در اختیار دارد تا این هیولای آمریکای جنوبی را به حرکت در بیاورد. در دل این هیولا یک سیستم هدایتی نیز وجود دارد که فرانسیسکو را به پدر تمام فرابرها تبدیل می کند. So this is the inlet side of the turbine. This is the compressor.
Here the turbine rotates and compresses the air, and the gases rotates the power turbine. And the power turbine is coupled to the reduction gear and makes the water jet rotates. دو توربین گازی دریانوردی GALM 2500 در فرانسیسکو مقدار خیلی زیادی برق و گرما تولید می‌کنند. Obviously, when you are generating 22 megawatts of power, you develop a lot of heat, and this heat has to be removed from the engine room. اگر جرقه‌ای داخل اتاق موتور زده شود می‌تواند به دردسری بزرگ ختم شود. اما چیزی نیست که این قایق از پس آن بر نیاید. So inside the cubicle, we have fire detectors, flame detectors, gas detectors. We have a lot of things to protect the operation, just in case there is any gas leak or any flame. اگر وجود شعله یا گاز اینجا تشخیص داده شود، همه چیز به صورت خودکار متوقف می شود. It will shut down the turbine and cut all the fuel systems to the turbine. Any fire can be confined inside this cubicle. And it has a separate fire suppressing system with CO2 that will extinguish any flame immediately. این موتور جامبو جت بازوی نیرومند فرانسیسکوست. مغزی که این بازو را کنترل می‌کند روی صفحه کنترل موتور قرار دارد. This is the control panel for the turbine. From this position, you can monitor all the parameters when the turbine is in operation. Inside the cubicle, this box is the brain of the turbine. Everything that controls the operation of the turbine is inside here. From this screen, you can monitor all the parameters on the turbine, and it's your interface with the machine. موتورهای دریانوردی توربین گازی فرانسیسکو ممکن است بزرگ باشند ولی سنگین نیستند و نصف یک موتور دیزل مرسوم وزن دارد. قدرت 59 اسب بخاری که موتورهای فرانسیسکو دارند مساوی قدرت اسب بخار هواپیمای بوئینگ 747 است. همین موتورها توانایی روشن کردن جت‌های بزرگ آبی فرانسیسکو را دارند. The turbine is connected to a water jet. The water jet is basically a huge water pump. It's the same system that is used for jet skis, but bigger. This has a lot of power to push the ship. It's a reaction of the water inside the water jet that propulses the ship. این جت‌های آبی توسط یک شرکت اروپایی به نام وارتزیلا تولید می‌شوند که در هلسینکی قرار دارد. رکورد جهانی گینس برای ساخت بزرگترین موتور دنیا را داراست و در تکنولوژی دریانوردی برای قایق‌های مختلف تخصص دارد. این جت‌های آبی وارتزیلا 24000 لیتر آب را در هر ثانیه برای هر موتور جابجا می‌کنند. این مقدار تقریباً مساوی با میانگین مصرف آب آشامیدنی یک آمریکایی در 190 سال میباشد. Typically, we're on our conventional high-speed craft. We've got 4 water jets. With Francisco, we ran 2, but the diameter of the water jet was significantly increased. So we went from basically a 1,500 millimetre, 1.5 metre water jet to a 1.7 metre single water jet. So the force and the amount of water that's propelled through that is just phenomenal. این مدل جت‌های آبی هستند که مورد استفاده نیروی دریایی قرار می‌گیرند. استفاده از پره‌های داخلی به جای پروانه یعنی داشتن تجهیزات کمتر زیر آب. به این صورت قایق داخل آبراهای کم عمق گیر نخواهد کرد. برعکس پروانه که با فشار بر آب قایق را حرکت می‌دهد، پره داخلی یک چرخنده است که آب را از زیر قایق به داخل کشیده و سپس از پشت قایق توسط جت‌های آبی به بیرون پرتاب می‌کند. The water jets themselves and the impellers are made of stainless steel or duplex steel, depending on the model of them, and they're very durable. So they don't have the impacts and that sort of thing that you might get on a traditional propeller. So they're enclosed and they're a safer environment. Smaller than a normal propeller, but far more efficient as an impeller arrangement. جت‌های آبی فرانسیسکو مثل جت اسکی یک دنباله بزرگ پشت سر خود ایجاد می‌کند. The highlight is standing on the vessel doing more than 55 knots and seeing the rooster tail come out of the back of the water jets. The performance of the vessel is just something you've got to experience to understand the real feeling. You know, typically our vessels are fast and impressive, and this just takes it to another level again. These 2 water jets, you can rotate the ship on the same spot. You can move her sideways so as to allow you moor the ship very efficiently. اکنون خدمه قایق به حداکثر بازدهی نیاز دارند زیرا فرانسیسکو در حال آماده شدن برای یک عملیات مهم است.
خشکی دیده می شود و هیچ کس نمی خواهد در یکی از پارکینگ های ریو دلا پلاتا به آب بیفتد. خدمه همچنان باید در بندر مونته‌ویدئو پهلو گرفته و 1000 مسافر را از این مگا ماشین دریایی خارج کند. ریو دلا پلاتا شلوغ‌ترین آبراه در آمریکای جنوبی و پهن‌ترین رودخانه در دنیاست. راهی که قرنها با وجود تصادفات و فاجعه‌ها برای سفر مورد استفاده قرار گرفته است. همچنین منزلگاه پرسرعت‌ترین فرابر دنیاست که 2 بار در روز در راه بین آرژانتین و اوروگوئه رفت و آمد می‌کند. امروز فرانسیسکو با احتیاط به بندرگاه مونته‌ویدئو نزدیک می‌شود. این قایق صدها نفر و ماشین را از بوینس آیرس آرژانتین آورده و با سرعت یک ماشین در اتوبان حرکت کرده است. حال ناخدا باید با پرسرعت‌ترین فرابر دنیا تا یک اسکله بزرگ به آرامی حرکت کند. مثل پارک دوبل یک ماشین به اندازه یک زمین فوتبال است و به مهارت و دقت بالایی نیاز دارد. اما هیچ کدام از اینها از چهره‌های آرام خدمه خوانده نمی‌شود. It's fantastic when you see the skilled captains that we have. They can dock the ship very fast and with no problems. در یک آبراه شلوغ مانند ریو دلا پلاتا ممکن است موج‌ها و جزر و مد هر لحظه تغییر کنند. The ship is designed specifically for these waters. Lately we have stronger winds more often. Well, she can handle that, and we never had a problem with the seakeeping of the ship. Our vessels are very good in rough water. They're better than most other ships. So we do have to factor in the individual route, the economics of each route, etc. و موج شکن‌ها و لنگرگاه‌ها، پل‌های طولانی، یک پالایشگاه و 5000 قایق باربری که سالانه در این مسیر رفت و آمد می‌کنند نیز باید در نظر گرفته شود. You have a lot of diverse traffic. For example, in the seasons in which grains are being harvested in Argentina and Uruguay, there is a lot of activity of ships coming into Montevideo, to Buenos Aires. قایق‌های تفریحی نیز از دسامبر تا اوایل آوریل به اینجا می‌آیند. با وجود قایق‌های بزرگ باری و تفریحی، جالب است که تهدیدآمیزترین قایق در تمام رودخانه یک قایق کوچک است. تقریباً 1000 قایق کوچک ماهیگیری سرتاسر ریو دلا پلاتا پخش هستند که دیدن آنها بسیار دشوار است. Then you have fishery industry that employs small ships and larger ships, okay? The smaller ships used to sail almost 2-3 kilometers from the coast into the Rio de la Plata. The larger fleets, the larger ships, they sail more into the southern part, more into the Atlantic Ocean. قایق‌های کوچک ممکن است خیلی راحت توسط یک فرابر پرسرعت غرق شوند. We have to be on watch with the chief officer, and the captain has to be on watch at any moment. فرانسیسکو از یک سیستم شناسایی خودکار یا AIS برای تشخیص قایق‌هایی که جلوی آن قرار دارند استفاده می‌کند. AIS در واقع GPS را با رادیوی VHS و یک گیرنده خودکار AIS ترکیب می‌کند. اما قایق‌های کوچک روی سیستم AIS فرانسیسکو غیر قابل پیش‌بینی هستند. بنابراین خدمه باید چیزی به عنوان پشتیبانی داشته باشند. The sailing vessels or small boats doesn't have AIS, but to look for them, we have the radars. If it is possible to detect from the radar, we change our course. رادار فقط قایق‌های دیگر را تشخیص نمی‌دهد. Sometimes we acknowledge some targets that we think that is a boat or another thing, and a lot of time are birds. اگر جسمی که سر راه شماست نتواند پرواز کند و با دریانوردی از شما دور شود چه؟ در این صورت بندر کمک می‌کند. But if you are inside the port, you have to call technicians to take out of the object. زمانی که فرانسیسکو به مونته‌ویدئو اوروگوئه نزدیک می‌شود، Aleta estribor, en el caso de pasar cabo, que no trabaje. به مقامات ساحلی گزارش می‌دهد. داده‌های مربوط به ردیابی، تعداد سرنشینان و تعداد ماشین‌ها و سرعت. فرانسیسکو همچنین باید بتواند با سایر قایق‌هایی که به بندر رفت و آمد دارند در ارتباط باشد و اگر ترافیک زیاد باشد باید برای نوبتش صبر کند. اما امروز نه.
با اینکه پتانسیل خطر در ریو دلا پلاتا وجود دارد، فرانسیسکو سرنشینانش را بدون ریختن یک قطره از نوشیدنی‌هایشان به مقصد می‌رساند. زمانی که سرنشینان دارند پیاده می‌شوند و به خانواده‌هایشان می‌پیوندند، در آن طرف دنیا در تاسمانی یک قایق دیگر برای طی کردن همین مسیر ساخته می‌شود. این یکی 3 برابر بزرگتر از فرانسیسکوست. این بخشی از رونق در ساخت مگا ماشین‌های دریایی است که بزرگتر و سازگارتر با محیط زیست هستند. در رودخانه ریو دلا پلاتا سریع‌ترین فرابر دنیا به نام فرانسیسکو به مقصدش در مونته‌ویدئو رسیده است. سفری که در گذشته 9 ساعت طول می‌کشید، اکنون در 2 ساعت با فرانسیسکو صورت می‌پذیرد. با در نظر گرفتن زمان پذیرش و رد شدن از بررسی اداره مهاجرت، می‌توانید با فرانسیسکو حتی سریعتر از هواپیما ریو دلا پلاتا را طی کنید. حتی زمانی که قایق لنگر انداخته، خدمه همچنان مشغول کار هستند. بعد از خالی شدن قایق از مسافران و ماشین‌ها، خدمه باید برای سفر برگشت آماده شوند و باید با عجله این کار را انجام دهند. وقتی برای از دست دادن وجود نداشته و سوخت برای برگشت به خانه کافی نیست، فرانسیسکو حداقل حجم لازم LNG را حمل می‌کند تا وزن و سرعتش را در بهترین حالت نگه دارد. Well, the main difference with LNG on a high-speed craft and passenger ferry like we've got is trying to get everything into the restricted space. So normally we're typically talking about lightweight, compact sizes. So we've got the complexity of a large tank to try and get the volume of gas that we can, so the vessel will do the appropriate nautical miles that it needs to do to complete the journey. به نظر می‌رسد که در آینده هنوز جایی برای پیشرفت فرابرهای پرسرعت وجود دارد، البته نه فقط در زمینه سرعت. I think the future is possibly not any faster, but perhaps bigger and more economical. Because in this day and age, we have to look after the fuel burn, of course, and we have to look after the environment. متخصصین دریانوردی نیز معتقدند که در صورت رشد صنعت فرابرهای پرسرعت باید با محیط زیست سازگارتر شود. I think the future is probably moving a little bit away from the high-speed ferries unless the resistance can be dramatically decreased, and perhaps moving to more efficient forms of propulsion like electric and battery, and that's happening now. اکنون در مکان‌هایی مانند سان فرانسیسکو قایق‌های معروف سفید و قرمز سعی در به صفر رساندن آلودگی‌هایشان دارند. در نروژ هدف برقی شدن 2/3 قایق‌های مسافربری و ماشین‌ها تا سال 2030 است و در کانادا فرابرهای BC با برنامه گواهینامه دریانوردی محیط زیستی شریک شدند تا اثرات قایق‌هایشان بر محیط زیست را کاهش دهند. حتی در سواحل دورافتاده شمال اسکاتلند فرابرها در حال تغییرند تا بتوانند با هیدروژن کار کنند. در جزایر اورکنی مردم متکی به فرابرها هستند چون این منطقه مجمع الجزایر است. The demand for hydrogen in Orkney is increasing all the time. People are recognizing that it's a really good part of the energy picture. You can use it for storage. The applications for hydrogen are quite vast. So the opportunity here is massive. سوخت هیدروژن مورد نیاز این فرابرها توسط مرکز انرژی دریایی اروپا یا ایمک تولید می شود. انرژی باد و جزر و مدی را مهار می کند تا برق تولید کند و از باقی مانده هم برای تولید سوخت هیدروژن استفاده می کند. اگر این تکنولوژی در سطح انبوه استفاده شود، ممکن است فرابرهای بزرگی مانند فرانسیسکو بتوانند با سوخت هیدروژن کار کرده و از سوخت کربنی استفاده نکنند. This technology needs to be embraced for the future to hit our carbon goals and to tackle climate change head on. در آمریکای جنوبی، فرانسیسکو با سرعت در ریو دلا پلاتا به سمت بندرگاه اصلیش در بوینس آیرس حرکت می کند و همچنان پرسرعت‌ترین فرابر دنیاست. اما جای خیلی محدودی دارد. تقاضای سفر در این مسیر قدیمی به قدری زیاد است که به زودی یک فرابر پرسرعت دیگر به فرانسیسکو می پیوندد. آن طرف اقیانوس آرام در تاسمانی، شرکت کشتی سازی که فرانسیسکو را ساخته جدیدترین عضو دسته فرابرهای پرسرعت را طراحی می‌کند. این کت 130 اندازش 3 برابر فرانسیسکو خواهد بود که آن را تبدیل به بزرگترین کشتی آلومینیومی دنیا می‌کند. It will be almost as fast, but more particularly it'll be less fuel per passenger. I have worked either as a designer
was a project manager on all their repeat vessels. And each time they come back, and every time they challenge us. And now they've given us the new challenge, which is the 130. این کشتی در حال تبدیل شدن به یک فرابر پرسرعت است که رکوردها را خواهد شکست. It's going to be 130 metres long, 32 metres wide. It will have a single car deck, a deck which contains a duty-free shop, and then the deck above the passenger deck. So it writes a number of bigger, better records. اما قبل از آن که بتواند بهتر و بزرگتر از فرانسیسکو باشد، این کت 130 به یک تیم به اندازه تیم تایتانیک نیاز دارد، زیرا باید تا سال 2023 ساخته شود. We have a big task ahead of us. It'll be the largest number of man hours we put in a vessel to date. We're looking at up to 400 fabricator welders to build the boat, and then between 50 to 75 of each of the other trades over a 2.5-year period. برای مدیریت تقاضای در حال رشد فرابرهای پرسرعت از طرف بوکه‌باس، زیرساخت این صنعت باید بروز باشد. مونته‌ویدئو به لنگرگاه‌های جدید و چند منظوره، یک ترمینال جدید برای محصولات چوب و جنگلداری، یک ترمینال ماهیگیری و البته یک ترمینال مسافری و یک مرکز لوجستیک نیاز دارد. Uruguay has become a very important logistic hub in South Latin America, okay? We have free trade zones that use the port of Montevideo. There is a new pulp mill being built in Uruguay that will use the port of Montevideo as a main port for their cargo, for the paper pulp. So for us, the Rio de la Plata and the port, the Montevideo port, are going to be crucial looking forward into the future. زمانی که در گذشته فاجعه‌ای در ریو دلا پلاتا رخ داد، مردم امیدشان را از دست دادند و گمان نمی‌بردند روزی تبدیل به یک مسیر سریع و امن شود. همچنین سفر دریایی با سرعت 100 کیلومتر بر ساعت رویایی بیش نبود. اما با افزایش نیاز به جابجایی افراد در جهان، سرعت به وجود آمدن نوآوری‌های وابسته به تکنولوژی هم افزایش پیدا کرد. با ساخت قایق‌های پرسرعت مانند قایق‌های باله‌دار، هواناوها و قایق‌های دو بدنه و با بالا رفتن ایمنی ریو دلا پلاتا و با به وجود آمدن سیستم‌های تخلیه دریایی، فرابرهای پرسرعت مثل فرانسیسکو می‌توانند سرنشینان را با امنیت و اطمینان از خطرناکترین آبراه دنیا عبور دهند. اکنون که فرابرها در حال رقابت با هواپیماها هستند و با استفاده از انرژی تجدیدپذیر با محیط زیست سازگارتر خواهند شد، مهندسین و معمارها از انتظاراتی که برای ساخت این مگا ماشین‌های دریایی وجود داشته جلو زدند.